ماه نور و رحمت و غفران کجا هستی؟ بیا ماه شوق. به نام خداوند بخشنده و مهربان. از زید ابن خالد خداوند از او راضی باد روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: هر که روزدار را افطار دهد مثل ثواب روزدار ثواب میگیرد، در حالی که از ثواب روزدار چیزی کم کرده نمی شود. روایت احمد، ترمذی، ابن ماجه و ابن حبان. رمضان أهلا بك رمضان نرقى بك رمضان. علما در شرح این حدیث میگویند افطار دادن روزداران بخصوص به نیازمندان و محتاجان و کمبضاعتان ثواب زیاد دارد. اگر کسی روزدار را افطار دهد به مانند ثواب روزدار اجر میگیرد، در حالی که از ثواب روزدار چیزی کم کرده نمی شود. رمضان أهلا بك رمضان نرقى بك رمضان. بله برادر و خواهر ایمانیم، از مضمون این حدیث به ما معلوم گشت که افطار دادن خیلی اجری بزرگ دارد. چند کسی را که افطار بدهیم آنها چقدر ثواب میگیرند همین قدر به ما هم ثواب نوشته می شود و بهترین افطار آن افطار است که به کمبغلان و نیازمندان داده می شود، چون آنها از دیگران دیده محتاجتر هستند. پس خوش به حال آن شخصانی که در ماه شریف رمضان افطار می دهند و شخصانی که قدرت به حاضر کردن طعام ندارند، آنها می توانند با یک خرمای یا با یک شیرینی یا با یک نوشابه به روزداران افطار بدهند. ان شاء الله آن ثوابی که روزدارها می گیرند به این شخصان هم چنین ثواب نوشته می شود. و سلام برای آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.